افتخار تقدیم میشه به حسین زمانی، کارگر شهرداری، که وقتی نمایش مکبس ما رو تو رودخونه دید تونست سیگارش رو روشن کنه، از خودش برامون بگه. نمایش تازه از اینجا شروع میشه. آنک ماه تئاتر نیست، نمایش شاعر پویتیک پرفورمنس شیرخانی لیپو، شاعر چینی صده 7 میلادی لیپو، بزرگترین پسر هلوهای تمام ژاپن لیپو، پسری که با آب گوشت چرب ماهی و فرنیای خوب بزرگ شده بود تا به جنگ شیطونای سبز بره لیپو، مامان درو امیدوارم از این محصول گاراژ خوشتون بیاد و خاطره اشعار لیپو با شما همراه بشه. چی قشنگ تر از این برای آدم میتونه اتفاق بیفته که از حرکت برق تونستیم اسم خودش رو فراموش کنه بره تو بغل ماه. آنک ماه بعد از این همه سال نمیدونم چقدرش لیپوه، چقدرش ماماتارو، چقدرش اونگیجه، چقدرش اینستورو، چقدرش مال ما بچه هست. فقط همین قدری میدونم که مشتاقم یک کلو تنها بقلب جنگلی هم بوا دارم با فروشنم. آنجا که پای هیچ درآمده ای بدن جا نرسیده باشد و در آنجا به نرما و نوازشی خوشایند دم گرم و دوالود جوجه ها خبر و پروازی را میان دستانم بگیرم و در آنجا قلب کوچکش دان دان میزند آنقدر به پرهای نارسته پهلوهایش بدمم با گرگ‌های نرملتی به زیرین پدیدار شود با گرگ‌های نرملتی به زیرین پدیدار شود شامبار با سوز جگر شامبار با وجود شامبار منگان باریکه ای از ماه در 10,000 خانه سر و صدای ماسوره های پارچه بافی بادهای خزان بیوقفه وزن هر چیز بران می‌داردم تا بیندیشم به گذرگاه یش
و باز میگردد آیا دل دارم بابا جون دل دارم بابا جان دل دارم آتش دل دارم دل دارم از جبهه دور دست فکر کنین کجاش واقعیه، کجاش افسانه، کجاش تکراریه، کجاش بدی، زندگی لپو کجاش ممتارو شما که شاعرین فکر کنین، شما که یخچال دارین تو خونه هاتون بچه پول داری که شاعر بودی یا بزرگترین پسری که از تو هلو به دنیا آمده سکوت لورنسا ریختن در این لیوان طلایی هر قراب 10,000 سکه مسی می ارزد و هر بشقاب یشمین خوراک لذیذ 1,000,000 سکه می طلبد برد غذاها و لیوانم را به کنار می ریزد بردن و آشامیدن را نمی توانم هر می کشم خنجرم را و 4 شگرد برآورد می کنم بیهوده از رودخانه زرد میگذرم اما گذرگاه یخ بسته میخواهم از کوههای تایهنگ بالا روم اما تیره و تار است آسمان از برف مینشینم و تیز میگیرم چوب ماهیگیری را مناسب جویباری ولی ناگهان قایل موافق بادی طولانی چند روزی خواهم ران و خواهم بریدم با چه سهمگین بالا می کشم افتن دود بادبانم گلم دلم بلی بلند در یادی رستم پیره مردی که هر روز کنار رود خونه می شستن و لباساشون ها می شستن یه روز وسط رود چند تا تیکه پارچه در هم پیشه دیدن که وسطش یه حال بود واه بچه ها خوشبو بودم خیلی خوشبو باور کرده نبود درش که آوردن از وسط رودخونه کل جنگل بوی عطر هلو گرفته بود پیرمرد هرچی تلاش کرد که هلو رو نصف کنه نتونست که هوی پسر من مهدی عربی هم من علی آبدی هم من فرید فرزاد هست من علی مسعودی هم من علی بردان فرزاد من علی بوام بزرگترین بهزاره اولای تمام ژاپن من فرمان روای این سرزمین را بیرسم خوش حال از اینی که اونا هم صاحب به پسری شدن هر روز برای لیفو آب گوشت چرب ماهی و برنج و ارزن خوشمزه درست میکرد لیپو هر روز بزرگ و بزرگ و بزرگ و بزرگ و بزرگ و بزرگتر میشد اول بزرگی فنزین نیشد که از توش قضا میخورد و بعد به اندازه این ماهی توبه شد که از توش قضا میخورد و بعد به اندازه یه دو حرکت
تا حال خمیرگیری شد که پیرزن تو خمیره